واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. و بدانید آنچه را به قیمت گرفتید پس 1/5 حصه آن از آن خدا، رسول، خویشاوندان، یتیمان، مسکینان و مسافران است. اگر به خدا و آنچه در روز تمایز حق از باطل، روز رویارویی دو قدرت برای بنده خود نازل گردانیدیم ایمان آورده اید و خداوند بر هر چیز تواناست. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسمیع علیم. بیاد دارید هنگامی را که شما به طرف نزدیکتر مدینه بودید و ایشان به طرف دورتر و کاروان پایانتر شما و اگر شما با یکدیگر وعده هم برای رو در می کردید یقینا در ایفای وعده خود خلاف می ورزیدید ولی با هم روبرو شدید تا خداوند کاری را که شدنی بود به انجام رساند تا کسی که هلاک می شود به دلیل روشنی هلاک شود و کسی هم که زنده می ماند به دلیل روشنی زنده بماند و بیگمان خداوند شنوا و داناست. اذ یریکهم الله فی منامک قلیلا ولو اراکهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الامر ولكن الله سلم انه علیم بذات الصدور. و بیادار وقتی را که خداوند در خواب ایشان را به تو کم نشان داد اگر ایشان را به شما بسیار می نبود بیگمان سست می شدید و در کار جهاد منازعه می کردید ولی خداوند شما را حفظ کرد. واقعا خداوند به راز درون سینه ها آگاه است. و اذ یریکموهم اذ التقیتم فی اعینکم قلیلا و یقللکم فی اعینهم لیقضی الله امرا کان مفعولا و الی الله ترجع الامور. بیاد دارید وقتی را که به ایشان روبرو شدید آنها را به چشم شما کم نشان داد و شما را در چشمهای ایشان کم جلوه نمود تا خداوند کاری را که شدنی بود به انجام رساند و همه امور به خداوند ارجاع می شود. یا ایها الذین آمنوا اذا لقیتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. ای مؤمنان چون با گروهی برای جنگ روبرو شدید پس ثبات ورزید و خداوند را زیاد یاد کنید تا باشد که رستگار شد. و اطیعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ریحكم واصبروا ان الله مع الصابرین. و خداوند و پیامبر او را فرمان برید و با یکدیگر منازعه مکنید تا مبادا سست شوید و نیروی مقاومت شما از بین برود و باید شکیبایی ورزید. بیگمان خداوند با شکیبایان است.
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. و مانند کسانی مباشید که با سرکشی و خودنمایی به مردم از خانه‌های خود بیرون شدند و مردم را از راه خداوند باز می داشتند و خداوند به آنچه می کنند فراگیرنده است. و اذ زین لهم الشیطان اعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شدید العقاب. و بیاد دارید وقتی را که شیطان کردار گناه آلودشان را به آنها زیبا جلوه داد و گفت امروز به شما هیچ کسی از مردم غالب نمی شود و من بیگمان به کنار شمایم. اما همین که آن دو گروه با هم روبرو شدند به عقب برگشت و گفت بیگمان من از شما بیزارم. یقینا من چیزی را می بینم که شما نمی بینید. بیگمان من از خدا می ترسم و خداوند سخت عذاب کننده است. اذ یقول المنافقون والذین فی قلوبهم مرض غر هؤلاء دینهم ومن یتوکل علی الله فإن الله عزیز حکیم. بیادار وقتی را که منافقان و آنانی که در دلهایشان بیماری است میگفتند اینها را دینشان فریب داده است و کسی که به خدا توکل کند پس بیگمان خداوند صاحب قدرت منی و با حکمت است. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. و اگر فرشتگان را ببینی و هنگامی که روح کافران را میگیرند و به روحها و پشتهایشان میزنند در حالی که به ایشان میگویند عذاب آتش سوزان را بچشید. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. این سبب اعمالی است که دستهای شما از پیش فرستاده است و خداوند هرگز به بندگان ستمگار نیست. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شدید العقاب. درست مانند روش فرعونیان و کسانی که پیش از ایشان بودند از آیات خداوند انکار کردند پس خداوند ایشان را به گناهانشان گرفت. بیگمان خداوند قوی و سخت عذاب کننده است. ذلك بأن الله لم يكن غيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. این سببی است که خداوند هرگز نعمتی را که به قومی ارزانی کند تغییر نمی‌دهد تا آنکه ایشان چیزی را که در نهاد خویش دارند تغییر ندهند و حتی که خداوند شنوا و داناست. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. درست
مانند روش فرعونیان و کسانی که پیش از ایشان بودند آیات پروردگار خیش را تکذیب کردند، پس ایشان را در اثر گناهانشان هلاک کردیم و قوم فرعون را غرق ساختیم و همه ستمکار بودند. این شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. بیگمان بدترین جنبندگان در نزد خداوند کسانی اند که کافر شدند، پس ایشان ایمان نمی آورند. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. کسانی که از آنها عهد گرفتی سپس در هر بار عهد خود را می شکستند و ایشان از خدا نمی ترسند. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. اگر ایشان را در جنگ دریافتی پس با از بین بردن ایشان کسانی را که در عقبشان قرار دارند متفرق بساز تا باشد که پند بگیرند. و اما تخافن من قوم خیانة فانبذ الیهم على سواء ان الله لا يحب الخائنین. اگر از گروه بیم خیانت داشتی عادلانه پیمانشان را به سویشان بینداز، یعنی نقض پیمان را به گونه یک جانبه اعلام کن. خداوند هرگز خیانتکاران را دوست ندارد. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا انهم لا يعجزون. کافران نپندارند که از مسلمانان پیش دستی کردند، ایشان هرگز مسلمانان را عاجز ساختن نمی توانند. و اعدوا لهم ما استطعتم من قوة و من رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. و در برابر دشمنان تا آنجا که میتوانید از نیرو آماده سازی و هم از اسبهای کمند تا بدین وسیله دشمنان خدا و دشمنان خیش را بترسانید و دیگران غیر از آنها، یعنی آن دشمنان پنهانی را که ایشان را نمیشناسید اما خداوند ایشان را میشناسد و هر آنچه را در راه خدا صرف میکنید با شما باز داده میشود و شما مورد ستم واقع نمیشید. وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. اما اگر با صلح تمایل نشان دهند تو نیز با صلح بگرای و بر خداوند توکل نما، حقا که خداوند هم اوست شنوا و دانا. وَإِن يُرِيدُوا فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. اگر بخواهند تا تو را فریب دهند بیگمان خدا تو را بسنده است، هم اوست که تو را به مدد خیش و به مؤمنان تأیید کرد. وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. و دلها
دلهایشان را به هم الفت داد. اگر تو تمام آنچه را که در روی زمین است هم خرج می کردی، دلهایشان را به هم الفت داده نمی توانستی، مگر خداوند بینشان الفت داد، حقا که هم اوست صاحب قدرت منی و با حکمت. یا ایها النبی حسبک الله و من اتبعک من المؤمنین. ای پیامبر، برای تو خدا و کسانی از مسلمانان که تو را پیروی می کنند بسنده است. یا ایها النبی حرض المؤمنین علی القتال این یکن منکم 20 صابرون یغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. ای پیامبر، مؤمنان را به جنگ برانگیز. اگر از شما 20 تن صابر و با ثبات باشند بر 200 تن غالب می شوند. اگر از شما 100 نفر باشند بر 1000 نفر از کافران غالب می گردند. و این سبب که ایشان مردمانی اند که نمی فهمند. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين. اکنون خداوند بار گران را از دوش شما سبک ساخت و دانسته بود که در شما ضعف است. پس اگر از شما 100 تن صبور باشد بر 200 تن غالب می شود و اگر از شما 1000 تن باشد بر 2000 تن به اراده خداوند غالب می شود و خداوند با شکیبایان است. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. برای پیامبری سزاوار نیست که اسیران جنگی داشته باشد تا در زمین نیرومند گردد. شما مال و متاع دنیا را می خواهید و خدا آخرت را می خواهد و خداوند صاحب قدرت منی و با حکمت است. لولا کتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. اگر حکم سابقی از جانب خدا نمی بود، یعنی که بدون ابلاغ امت را جزا نمی دهد و شما در برابر جزیه‌ای که گرفتید عذاب شدید می رسید. فکلوا مما غنمتم حلالا طیبا واتقوا الله ان الله غفور رحیم. پس از آنچه به غنیمت گرفتید حلال وار و پاکیزه بخورید و از خدا بترسید، حقا که خداوند آمرزنده مهربان است. یا ایها النبی قل لمن فی ایدیکم من الاسرى ان یعلم الله فی قلوبکم خیرا یؤتکم خیرا والله غفور رحیم. ای پیامبر، به آنانی که در دست شما اسیرند بگو اگر خداوند در دلهای شما خیر را دریابد در برابر آنچه از شما گرفته شده چیزهای بهتر برای شما میدهد و شما را میآمرزد و خداوند آمرزنده مهربان است. و این یریدوا خیانتک فقد خانوا الله من
ایشان اراده خیانت را با تو داشته باشند، پس بیگمان ایشان پیش از این با خدا هم خیانت کردند. پس شما را بر ایشان مسلط ساخت و خداوند دانا و با حکمت است. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. بیگمان آنانی که ایمان آوردند و هجرت کردند و در راه خدا با مال و جان خود جهاد نمودند و آنانی که به مهاجرین پناه و کمک دادند، اینها دوستان یعنی کارساز یکدیگرند. و کسانی که ایمان آوردند و هجرت نکردند، شما هیچ گونه ولایت یعنی مسئولیت در برابر آنها ندارید تا ایشان نیز هجرت کنند و اگر در امور دینی از شما مدد جویند، پس بر شماست تا به ایشان کمک کنید، مگر بر ضد مردمی که بین شما و بین ایشان پیمان است اقدام نورزید و خداوند به آنچه میکنید بیناست. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. و کافران دوست یعنی کارساز یکدیگرند. اگر شما این کار را نکنید یعنی پیوستگی خود را با یکدیگر حفظ نکنید، در زمین آشوب و فساد بزرگی برپا می شود. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. و آنانی که ایمان آوردند و هجرت کردند و در راه خدا جهاد ورزیدند و آنانی که به مهاجران پناه و کمک دادند، همانهایند مسلمان واقعی، برای ایشان آمرزش و روزی سخاوتمندانه است. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم. و آنانی که بعداً ایمان آوردند و هجرت نمودند و با شما یک جا جهاد کردند، پس ایشان نیز از شمایند و خویشاوندان در احکام خدا بعضی بر دیگر سزاوارترند. بیگمان خداوند به هر چیز داناست. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. این اعلام انحلال تعهدات بیزاری است از جانب خدا و پیامبر او به کسانی از مشرکان که با ایشان پیمان بسته اید. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. پس 4 ماه در روی زمین گشت و گذار کنید و بدانید که خداوند را عاجز ساخته نمی توانید و خداوند کافران را حتما رسوا ساخته نیست. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء
المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. و ابلاغی است از جانب خدا و پیامبر او به مردم در روز حج اکبر که خداوند از مشرکان بیزار است و پیامبر او نیز. پس اگر توبه کنید این به خیر شماست، ولی اگر از توبه خودداری کنید پس بدانید که خداوند را عاجز ساختن نمی توانید و کافران را به عذاب دردناک بشارت بدید. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين. مگر کسانی از مشرکان که با ایشان پیمان بستید و سپس با شما به چیز کوتاهی نکردند و بر ضد شما کسی را پشتیبانی نکردند، پس پیمان خود را با ایشان تا موعد معین آن به سر رسانید. حقا که خداوند پرهیزگاران را دوست می‌دارد. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. پس چون ماه‌های حرام به سر رسید در هر جایی که مشرکان را میابید بکشید، ایشان را بگیرید، محاصره کنید و در هر کمینگاهی به سر راهشان بنشینید، یعنی طوری که همه راههای آمد و شد بر ایشان بسته شود. اگر توبه کنند و نماز را به تمام و کمال برپا دارند و زکات بدهند پس راه ایشان را باز گذارید. حقا که خداوند آمرزنده و مهربان است. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. و اگر یکی از مشرکان از تو پناه بخواهد او را پناه بدی تا کلام خدا را بشنود و سپس او را به محل امنش برسان. این سببی است که ایشان مردم نادانی اند. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. چطور می تواند نزد خدا و نزد پیامبر او برای مشرکان پیمانی باشد به جز کسانی که شما با ایشان در نزد مسجد الحرام پیمان بستید؟ پس به هنگامی که آنها در پیمان خود در برابر شما پا بر جا باشند شما هم با ایشان پا بر جا باشید. حقا که خداوند پرهیزگاران را دوست می دارد. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. چطور می تواند چنین پیمانی پا بر جا باشد در حالی که اگر بر شما غالب آیند در مورد شما نه علایق خویشاوندی را رعایت می کنند و نه هم پیمانی را. شما را به زبان خود خوش می سازند ولی دلهایشان از شما متنفر است و اکثر ایشان فاسق است. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما
چیز گرفتند و بسا مردم را از راه او باز داشتند، حقا که بد است آنچه ایشان میکنند. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. در برابر هیچ مسلمانی نه علایق خویشاوندی را رعایت میکنند و نه هم پیمان را و هم ایشانند تجاوزگر. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون. پس اگر توبه کنند و نماز را به تمام و کمال برپا دارند و زکات بدهند، برادران دینی شمایند و به این ترتیب آیات خود را بر مردمی که میدانند تفصیل میدهیم. وَإِن نَكَثُوا أَيْمَانَهُم مِّن بَعْدِ عَهْدِهِمْ وَطَعَنُوا فِي دِينِكُمْ فَقَاتِلُوا أَئِمَّةَ الْكُفْرِ إِنَّهُمْ لَا أَيْمَانَ لَهُمْ لَعَلَّهُمْ يَنتَهُونَ. و اگر سوگندهای خود را بعد از پیمان بستن نقض کردند و دین شما را مورد طعن قرار دادند، پس با پیشوایان کفر مقاتله کنید. بیگمان ایشان را سوگندی نیست، یعنی به سوگند خود پابند نمی باشند تا باشد که خودداری کنند. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. آیا با مردم مقاتله نمی کنید که سوگندهای خود را نقض کردند و به اخراج پیامبر تصمیم گرفتند و ایشان بودند که اول به جنگ در برابر شما آغاز کردند؟ آیا از ایشان می ترسید؟ پس خداوند سزاورتر است که از او بترسید اگر مسلمان هستید. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين. با ایشان مقاتله کنید. خداوند ایشان را به دست شما عذاب می کند، ایشان را رسوا می سازد، شما را بر ایشان پیروز می گرداند، سینه های گروه مسلمان را شفا می بخشد. ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. و خشم دلهایشان را می زداید. خدا توبه هر که را بخواهد می پذیرد. خداوند دانا و با حکمت است. ام حسبتم ان تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. آیا پنداشتید که از شما صرف نظر خواهد شد و خداوند آن عده از شما را که جهاد کردند و جز خدا و پیامبر او و مسلمانان کسی را محرم اسرار خود نگرفته اند متمایز نمیگرداند و خداوند به آنچه میکنید آگاه است. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. برای مشرکان مجاز نیست که مساجد خدا را اعمار کنند در حالی که ایشان بر کفر خیش گواهند. همین هایند که اعمالشان حبطه شده است و ایشانند که در آتش همیشه اند. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا
کسی مساجد خدا را از نظر عبادت و ساختمان آباد می سازد که به خدا و روز آخرت ایمان آورد، نماز را به تمام و کمال برپا دارد، زکات را بپردازد و جز خدا از کسی دیگر نترسد، پس امید می رود که چنین کسانی از رهیابان باشند. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. آیا آب دادن حاجیان، حفظ یا مراقبت مسجد حرام را و عبادت کسانی که به خدا و روز آخرت ایمان آورده و در راه خدا جهاد کرده اند مساوی می‌پندارید؟ هرگز در نزد خداوند این دو گروه مساوی نیستند و خداوند گروه ستمگاران را رهیاب نمی‌سازد. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. آنهایی که ایمان آوردند، هجرت کردند و در راه خدا با مال و جان خویش جهاد نمودند، در نزد خداوند درجه بزرگتری را حایزند و هم ایشانند پیروزمند. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم. پروردگارشان به آنها رحمتی را از نزد خویش و نیز رضامندی خویش و جنت‌هایی را بشارت می‌دهد که در آنها نعمت‌های جاودانی است. خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. ایشان در آن جاودانه به سر میبرند، بیگمان این خداست که در نزد او مزدی بزرگ است. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. ای مؤمنان، پدران و برادران خود را در صورتی که کفر را بر ایمان برگزینند دوست مگیرید و اگر کسی از شما ایشان را دوست میگیرد پس همه ایشانند ستمگار. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. بگو اگر نزد شما پدران شما، فرزندان شما، برادران شما، همسران شما، خویشاوندان شما ثروتی که اندوخته، تجارتی که از کساد آن بیم دارید یا منازل رهایشی که به آن خوشنود می شوید از خدا و پیامبر او و جهاد در راه او پسندیده تر باشد، پس در انتظار آن باشید که خدا فرمانش را صادر کند، یعنی شما را مورد عذاب خویش قرار دهد و خداوند مردم فاسق را هدایت نمی کند. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم
منكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرین. بیگمان خداوند شما را در بسا میدانها مدد کرد و در روز حنین نیز آنگاه که شما را کثرت جنگاوران شما به شگفت انداخت، اما آن کثرت جنگاوران نیازی را از شما دفع نکرد و زمین با همه فراخی آن بر شما تنگ گشت و سپس پشت گشتانده عقب نشینی کرد. ثم انزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. بعد از آن خداوند آرامش خود را بر پیامبر خویش و مؤمنان ارزانی فرمود و لشکرهای را فرستاد که آن را ندیدید، کافران را عذاب کرد و این از جزای کافران. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحیم. بعد از آن خداوند توبه هر کسی را که بخواهد میپذیرد و خداوند آمرزگار و مهربان است. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله علیم حکیم. ای مؤمنان، واقعا مشرکان پلیدند، بنابراین بعد از این سال ایشان به مسجد الحرام داخل نشوند و اگر از فقر میترسید، در صورتی که خدا خواسته باشد شما را به زودی از فضل خویش توانگر میسازد. بیگمان خداوند دانا و با حکمت است. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. با کسانی که نه به خدا ایمان دارند و نه هم به روز آخرت و نه چیزی را که خدا و پیامبر او حرام گردانیده حرام میپندارند و نه هم دین حق را میپذیرند، با چنین مردم از اهل کتاب مقاتله کنید تا با احساس تسلیمی جزیه بدهند و ایشان ذلیل باشند. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنا يؤفكون. یهود گفتند که عزیر پسر خداست و نصارا گفتند که عیسی پسر خداست. این گفتارشان است، به دهانشان گفتاری است بیهوده. ایشان به این گفتار خویش با کافران پیشین شباهت دارند. خدا آنها را بکشد، چگونه از راه حق برگردانیده می شود؟ اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما امروا الا ليعبدوا الها واحدا لا اله الا هو سبحانه عما یشرکون. کاهنان و رهبانان خود را به جز خدا به حیث معبود گرفتند و نیز مسیح پسر مریم را، در حالی که مأمور نشده بودند مگر به اینکه خدای یکتا را بپرستند.
ذاتی را که جز او هیچ معبودی نیست، پاک است از آنچه شریک می آورد. یریدون ان یطفئوا نور الله بافواههم ویأبی الله الا ان یتم نوره ولو کره الکافرون. میخواهند تا نور خدا را با دهنهای خیش خاموش کنند، ولی خداوند این را نمیگذارد تا اینکه نور خود را کامل کند، اگرچه مشرکان را خوش نیاید. هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کله ولو کره المشرکون. اوست که پیامبر خود را با هدایت و دین حق فرستاده است تا آن را بر همه دینها پیروز سازد، اگرچه مشرکان را خوش نیاید. یا ایها الذین آمنوا ان كثيرا من الاحبار والرهبان ليأكلون اموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. ای مؤمنان، بیگمان بسا از علما و رهبانها واقعا مال مردم را به ناحق میخورند و مردم را از راه خدا باز می‌دارند و کسانی که طلا و نقره را ذخیره می‌کنند و آن را در راه خدا خرج نمی‌کنند، پس ایشان را به مجازات دردناک بشارت دهید. یوم یحمى علیها فی نار جهنم فتکوی بها جباههم و جنوبهم و ظهورهم هذا ما کنزتم لأنفسكم فذوقوا ما کنتم تکنزون. روزی که بر آنها آتش دوزخ تابنده می شود و با آنها پیشانی ها، پهلوها و پشتهایشان داغ کرده می شود و با ایشان گفته می شود این است چیزی که آن را برای خود ذخیره کرده اید، پس بچشید چیزی را که ذخیره کرده اید. این عدت الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. بیگمان شمار ماه‌ها نزد خداوند 12 ماه است در کتاب خدا. در روزی که آسمان‌ها و زمین را آفرید چنین حکم شد. از آن جمله 4 ماه آن حرام یعنی صاحب حرمت است. این است روش استوار. پس در این دوره 4 ماهه بر خود ستم نکنید و با مشرکان همه مقاتله کنید، چنان که همه ایشان با شما مقاتله می کنند و بدانید حقا که خداوند با پرهیزگاران است. إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين.
نسعی یعنی تأخیر ماه‌های حرام زیادتی است در کفر که با آن کافران گمراه گردانیده می شوند. ایشان ماهی را 1 سال حلال و همان ماه را سال دیگر حرام می شمارند تا شماره ماه‌هایی را که خدا حرام ساخته پورا کنند و به این ترتیب آنچه را خدا حرام گردانیده حلال سازند. اعمال ناشایسته ایشان به نظرشان خوب جلوه می کند و خداوند گروه کافران را رهیاب نمی سازد. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قلیل. ای مؤمنان، شما را چی شده که چون به شما گفته می شود در راه خدا به جهاد برایید خود را به زمین سنگین می سازید، یعنی از جان نمی جنبید؟ آیا به زندگی دنیا به عوض آخرت خوشنود می شوید در حالی که متاع دنیا در برابر آخرت نیست مگر اندک؟ إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. اگر به جهاد برنیایید شما را به عذاب دردناکی عذاب می کند و قوم دیگر را به جای شما قرار می دهد و به خدا هیچ ضرری رسانیدن نمی توانید و خدا به هر چیز تواناست. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. اگر او یعنی پیامبر صلی الله علیه و سلم را کمک نکنید بیگمان خداوند او را هنگامی کمک کرد که کافران او را بیرون راندند. او دوم 2 نفری بود که در غار بودند. هنگامی که به یار خیش می گفت غم مخور حقا که خدا با ماست، پس خداوند آرامش خود را بر او نازل فرمود و او را با لشکرهای تأیید کرد که آنها را نمی دیدی و کلمه کافران را فروتر ساخت، یعنی ایشان را زبون و خار گردانید و کلمه اراده و حکم خدا همان است بلندتر و خداوند صاحب قدرت منی و با حکمت است. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. به جهاد برایید، سبکبار یا گرانبار، و در راه خدا به مال و جان خود جهاد کنید. این برای شما بهتر است اگر بدانید. لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون. اگر دستاورد زودرس و سفر آسان می بود بیشک تو را پیروی می کردند، مگر مشقت بر ایشان دراز شد. به زودی به خدا سوگند می خورند که اگر می توانستیم بیگمان با شما بیرون می شدیم. ایشان خیشتن را هلاک می کنند و خدا می داند که بیگمان ایشان یقینا دروغگویند. عفا الله عنك لما أذنت لهم حتى
حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. خداوند تو را بخشید، چرا ایشان را اجازه دادی تا کسانی که راست گفتند به تو روشن میشد و دروغگویان را میشناختی؟ لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين. آنهایی که به خدا و روز جزا ایمان دارند از تو از این که با مال و جان خود جهاد کنند اجازه نمیگیرند و خداوند با حال پرهیزگاران آگاست. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون. صرف آنهایی از تو اجازه میگیرند که با خدا و روز آخرت ایمان ندارند، دلهایشان در شک است و ایشان در شک خیش به ترددند. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. اگر اراده بیرون شدن را می داشتند بیگمان برای آن آمادگی می گرفتند، ولی خداوند از بیرون شدنشان ناخشنود بود، پس ایشان را سست گردانید و گفته شد با کسانی که نشسته اند بنشینید. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين. اگر در بین شما بیرون می شدند به شما جز سستی چیزی دیگر نمی افزودند و در بین شما شایع پراگنی می کردند تا شما را به فتنه اندازند و در میان شما کسانی هم بودند که به ایشان گوش فرا می دادند و خداوند به حال ستمگاران آگاست. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. بیگمان از پیش نیز فتنه جویی کرده بودند و کارها را برای تو وارو نکردند تا آنکه حق جای خود را گرفت و حکم خداوند غالب گردید، در حالی که ایشان کراهیت داشتند. ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. و از ایشان کسانی اند که میگویند برایم اجازه بده و مرا به فتنه مینداز، هان به فتنه افتادند و بیگمان دوزخ به کافران از همه جوانب فراگیرنده است. إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. اگر به تو خوشی دست دهد ایشان را ناراحت می سازد و اگر به تو مصیبتی برسد می گویند مصلحت خود را قبلا در نظر گرفته اید و با شادمانی بر می گردند. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. بگو جز آنچه خداوند نصیب ما کرده به ما نمی رسد، اوست کارساز ما و باید مؤمنان خاص به خدا توکل ورزند. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب
من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون. بگو آیا برای ما جز این دو خوبی یعنی پیروزی یا شهادت انتظار میبرید؟ ولی ما به شما انتظار میبریم که خدا برای شما از نزد خویش یا به دست ما عذابی برساند. پس انتظار بکشید، ما هم با شما انتظار کشنده هستیم. قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين. بگو به خوشی یا ناخوشی خرج کنید، از شما هرگز قبول نمی شود، زیرا شما قومی واقعا فاسق هستید. وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون. و هیچ چیز مانع قبول صدقاتشان نشده جز اینکه ایشان از خدا و پیامبر او انکار کرده اند و به نماز نمی آیند مگر با کسالت و در راه خدا خرج نمی کنند مگر اینکه کراهیت دارند. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. پس دارایی و اولادشان تو را به شگفت نیندازد. در حقیقت خدا می خواهد ایشان را به این دارایی و اولاد در زندگی دنیا عذاب کند و جانشان در حالت برآید که کافرند. ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون. و به خدا سوگند می خورند که واقعا ایشان از شما آیند ولی در حقیقت ایشان از شما نیستند مگر ایشان مردمی اند که از نشان دادن چهره واقعی خود سخت می ترسند. لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون. اگر پناهگاهی یا غارهایی یا درآمدگاهی میافتند واقعا به سوی آن عدول کرده می بودند و به شتاب می رفتند. ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. و از ایشان کسانی اند که بر تو در مسئله تقسیم صدقه ها عیب میگیرند. اگر به ایشان سهمی از آن داده شود خوشنود می شوند ولی اگر به ایشان از آن داده نشود در آن حال خشمناک می گردند. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. اگر صرف با آنچه خدا و پیامبر او برایشان داده بود راضی می شدند و می گفتند برای ما خدا بسنده است، خدا و پیامبر او به زودی از فضل خیش برای ما می دهند و ما واقعا از خدا می خواهیم نه از کسی دیگر، این برایشان بهتر بود. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
بیگمان صدقه ها یعنی زکات برای ناداران، مسکینان، موظفان اداره وجوهات زکات، مؤلفة القلوب، آزادی بردگان، پرداخت قرضداران و در راه تقویت آیین خدا و برای مسافران فریضه است از جانب خدا و خداوند دانا و با حکمت است. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. و از آنها یعنی منافقان کسانی اند که پیامبر را اذیت می کنند و می گویند او شنوای سخن هر کسی است، یعنی گپ رو است. بگو او سخن شنوی است که به خیر شماست. او به خداوند ایمان و به مسلمانان اعتماد دارد و رحمتی است برای کسانی شما که ایمان دارند، ولی آنهایی که پیامبر خدا را اذیت می کنند برایشان عذابی دردناک است. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. برای شما با خدا سوگند میخورند تا شما را خوشنود سازند، ولی خدا و رسول او سزاوارترند که خوشنود ساخته شوند اگر ایشان مؤمن هستند. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم. آیا نمی دانند کسی که با خدا و پیامبر او مخالفت و نزاع کند حقا که برایش آتش دوزخ است، در آنجا همیشه به سر می برد. این است رسوایی بزرگ. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. منافقان از این می ترسند که مبادا سوره‌ای درباره ایشان نازل شود که ایشان را به چیزی که در دلهایشان است آگاه می سازد. بگو تمسخر کنید، بیگمان خداوند چیزهایی را که از افشای آن می ترسید برملا کننده است. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. اگر از ایشان بپرسی با تأکید میگویند ما صرف حرفی میزدیم و مزاحی میکردیم. بگو آیا به خدا آیات او و پیامبر او تمسخر میکردید؟ لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. بهانه نکنید، بیگمان بعد از ایمان خود کافر شدید. اگر ما گروهی از شما را عفو کنیم، گروه دیگر را که گناهکار بودند عذاب میکنیم. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
مردان منافق و زنان منافق از هم دیگرند، به کار بد امر می کنند و از کار پسندیده باز می دارند و دستهای خود را از داد و دهش فرو می بندند. خدا را فراموش کرده اند، پس او هم ایشان را فراموش کرد. بیگمان منافقان هم ایشانند فاسق. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. خداوند به مردان منافق و زنان منافق و کافران آتش دوزخ را وعده کرده است، در آن همیشه به سر میبرند. این برایشان بسنده است و خداوند ایشان را لعنت کرده است و برایشان عذابی است دائمی. كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخذتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون. درست مانند کسانی که پیش شما بودند، از شما در نیرو قوی‌تر بودند و مال و اولاد بیشتری داشتند. ایشان از نصیب خیش بهره اندوز شدند، شما هم از نصیب خیش بهره اندوز شدید، همان گونه که آنهایی که پیش شما بودند بهره اندوز شدند و با گفتار بیهوده منهمک شدید چنان که ایشان منهمک شدند. همانهایند که اعمالشان در دنیا و آخرت هبطه شده است و هم ایشانند زیانکار. ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. آیا به ایشان داستان پیشینیانشان نرسیده است؟ داستان قوم نوح، عاد و ثمود و قوم ابراهیم، مردم مدین و شهرهای زیر و رو شده، برای ایشان پیامبرانشان با نشانه‌های روشن آمدند. خدا بر ایشان ستم نکرده بود، بلکه این خود آنها بودند که بر خویشتن ستم می‌کردند. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. مردان مسلمان و زنان مسلمان دوست و حامی یکدیگرند، به کارهای پسندیده امر می کنند و از کارهای بد باز می دارند. نماز را به تمام و کمال برپا می دارند، زکات را می پردازند و خدا و پیامبر او را فرمان می برند. هم ایشانند که خداوند به زودی ایشان را مورد رحمت خیش قرار می دهد. حقا که خداوند صاحب قدرت منی و با حکمت است. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر
ذلك هو الفوز العظیم. خداوند برای مردان مسلمان و زنان مسلمان بهشت‌هایی را وعده کرده است که در زیر درختان آنها جویبارها جریان دارد و رهایشگاه‌های پاکیزه در بهشت‌های همیشگی و بزرگتر از همه رضای خداوند و این است همانا پیروزی بزرگ. یا ایها النبی جاهد الكفار والمنافقین واغلظ علیهم ومأواهم جهنم وبئس المصیر. ای پیامبر، با کافران و منافقان جهاد کن و بر آنها سخت گیر. جای ایشان دوزخ است و چی بد جای است. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. با خدا سوگند میخورند که کدام چیزی بد نگفتند، ولی بیشک کلمه کفر را به زبان آوردند و بعد از اسلام خیش کافر شدند و تصمیم به چیزی گرفتند که آن را به سر رسانیدن نتوانستند. انتقام نگرفتند مگر این را که خدا و رسولش ایشان را از فضل خیش بی‌نیاز ساخته است. اکنون اگر توبه نمایند این برایشان خیر است و اگر روی برتابند خداوند به عذاب دردناک ایشان را در دنیا و آخرت عذاب می کند و ایشان را در روی زمین نه کارسازی است و نه هم مددگاری. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحین. و از ایشان کسانی هستند که با خدا پیمان بستند که اگر از فضل خیش ما را برخوردار ساخت بیگمان صدقه می دهیم و بیگمان از مردم نیکوکار می شویم. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. اما چون از فضل خود به ایشان ارزانی کرد بخل ورزیدند و از پیمان خیش برگشتند و از ایفای آن اعراض کننده بودند. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. پس به سبب خلف وعده‌ای که با خدا کرده بودند و دروغی که گفته بودند در آخر کار نفاق را در دلهایشان جا داد و تا روزی که او را ملاقات می کنند این حالت دوام دارد. الم يعلموا ان الله يعلم سرهم ونجواهم وان الله علام الغیوب. آیا نمی‌دانند که خداوند سخنان پنهان و رازشان را می‌داند و خداوند به همه امور غیب کاملا داناست؟ الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. آنانی که داوطلبان مسلمانان را در صدقاتشان مذمت می کنند و آنانی را که جز ثمره کار خویش چیزی را نمی‌یابند که صدقه بدهند تمسخر می کنند، خداوند خود ایشان را مسخره کرده است و برایشان عذابی دردناک است.
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين. خواه تو برای ایشان طلب آمرزش بکنی یا طلب آمرزش نکنی، اگر تو 70 بار هم برایشان طلب آمرزش کنی، هرگز خداوند ایشان را نمی آمرزد. این از سببی است که ایشان از خداوند و پیامبر او انکار کردند و خداوند گروه فاسقان را هدایت نمی کند. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. متخلفان غزوه تبوک از اینکه به مخالفت رسول خدا به جای خود نشستند شادمان شدند و از اینکه به مال و جان خود در راه خدا جهاد کنند کراهیت نشان دادند و گفتند در گرما به جهاد بیرون نروید. بگو آتش دوزخ در گرمای خود شدیدتر است اگر ایشان میفهمیدند. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. آنها باید کمتر بخندند و بسیار بگریند. این جزای کارهایی است که انجام میدادند. فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين. پس اگر خدا تو را به سوی گروهی از ایشان بازگردان که از تو اجازه بیرون شدن به جهاد را بخواهند، بگو ابداً با من بیرون نشوید و هرگز همراه من با دشمنی نجنگید. بیگمان شما در نخست به نشستن با متخلفان خوشنود شدید، پس اکنون نیز با متخلفان بنشید. ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. بر هیچ یک از ایشان که بمیرد ابدا نماز مگذار و بر قبر وی مایست، حقا که ایشان از خدا و پیامبر او انکار کردند و در حالی که فاسق بودند مردند. ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. اموال و اولادشان تو را به تعجب نیندازد. بیگمان خدا اراده کرده است تا ایشان را به وسیله آن در دنیا عذاب کند و روحشان در حال برآید که کافر باشد. و اذا انزلت سورة ان آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك اولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين. و چون سوره نازل شود که ایشان را توصیه کند به خدا ایمان آورید و به همراهی پیامبر او جهاد کنید، توانگران ثروتمندشان از تو اجازه یعنی معافیت میخواهند و میگویند ما را بگذار تا با بازنشستگان از جهاد باشیم. رضوا بأن يكونوا مع
الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. و این خشنودند که با بازماندگان یعنی زنان خانه‌نشین باشند، بر دلهایشان مهر زده شده است، پس ایشان نمیفهمند. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. ولی پیامبر و مسلمانان همراه او با مال و جان خود جهاد کردند و هم ایشانند که همه خوبی ها از آن ایشان است و هم ایشانند رستگار. اعد الله لهم جنات تجری من تحتها الانهار خالدین فیها ذلك الفوز العظیم. خداوند به ایشان بهشت‌هایی را آماده ساخته که در زیر درختان آن جویبارها جریان دارد، در آن جاودانه به سر میبرند. این است رستگاری بزرگ. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. و عذرخواهانی از بادیه نشینان نیز آمدند تا به ایشان نیز اجازه معافیت داده شود و آنهایی که خدا و پیامبر او را تکذیب کردند از جهاد باز نشستند، به زودی عذاب دردناک دامنگیر کافرانشان می شود. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم. بر ناتوانان، بیماران، آنانی که چیزی نمی‌یابند تا آن را در راه خدا مصرف کنند گناهی نیست، به شرطی که به خدا و پیامبر او صادق باشند. به ملامت کردن نیکوکاران راهی نیست و خداوند آمرزنده و مهربان است. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. و نه هم به کسانی ملامتی راجع می شود که چون پیش تو آمدند تا ایشان را به وسیله سواری برداری، به ایشان گفتی چیز نمیابیم که شما را بر آن برداریم، در حالی که از چشمانشان اشک جاری بود از اندوه این که برای مصارف حمل و نقل خود چیزی نمیابند برگشتند. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. بیگمان راه ملامتی بر کسانی است، یعنی کسانی مؤاخذه می شوند که از تو اجازه معافیت می گیرند در حالی که توانگرند. ایشان به این خرسندند که با بازنشستگان یعنی زنان خانه‌نشین باشند و خداوند بر دلهایشان مهر زده است، پس ایشان نمی دانند.